این حدیث از عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما هست. میگویند که پیامبر صلی الله علیه و سلم چنین گفتند: از گوشت قربانی 3 روز خورید. این حدیث خیلی که در حدیث های پیشینه گفتیم موقتی بود. 1 سال، بعضی علما میگن سال 9 هجری بود، و یک قبیله یک مشقتی آمد، وزنینی آمد، بعضی علما میگن قحطی آمد. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که از گوشت قربانی خود فقط 3 روز خورید و به 3 روز رسانده ذخیره کنید و باقی موندهش رو به همونها صدقه کنید، هدیه کنید، تا اینکه آنها از این مشکلی بیرون برآیند. و این فقط 1 سال بود. پیش از این مردم قربانی خود را میخوردند، ذخیره میکردند، صدقه میدادند، هدیه میدادند. هر کی یعنی هر چی خیل خواست همانگونه تقسیم میکرد. یعنی خوردن، ذخیره کردن، هدیه دادن یا صدقه دادن همه اجازت بود. لیکن 1 سال پیامبر صلی الله علیه و سلم فقط 3 روز از به خوردن امر کردند. روز عید و 2 روز دیگر از قربانی خورید و به روز 4 از قربانی چیزی نماند، همش رو صدقه کنید. حضرت انس این حدیث را شنیده بودند و اجازت را ظاهری کلام نشنیده بودند. بنابراین گفتند که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که از هدیه فقط 3 روز خورید گفتند و کان عبدالله یاکل بالزیت. عبدالله وقتی که 3 روز میگذشت الکی دیگر گوشت نمیخوردند، یعنی گوشت قربانی نمیخوردند و نان را با روغن میخوردند تا از مینا برگشتند. من اجل لحوم الهدی، برای چی؟ برای آنکه اینها را گوشت قربانی فکر میکردند. واقعا در آن روزها اکثر گوشت هایی که در مکه پخته میشد همش گوشت قربانی هست. در دنیا شاید رقم اول شهری است که در آن قربانی زیاد می شود، این مکه است. چون که حضرت ابراهیم علیه السلام هم در گوشت مکه و در آب آن دعا کردند: بارک الله فی مائکما و لحمکما. با کلیندشان همسر اسماعیل پرسیدند که زندگی شما، حیات شما چگونه است؟ گفتند که الحمدلله حیات ما خوب است، در بهترین حالت است. چی میخورید؟ طعامتان چی است؟ گفتند آب و گوشت. گفتند آب زمزم با گوشتی صید و شکار بود اون وقتا. بعد حضرت ابراهیم علیه السلام به آب و گوشت مکه دعای نیک کرده: الله تعالی به آب شما و گوشت شما برکت دهد. گفتند واقعا امروز آب مکه 4000 سال اضافه شد، به تمام کشورهای دنیا همراهی حاجی ها و زیارت کننده ها آب برده می شود. و این چنین امروز تاجرها هم در تمام کشورهای دنیا در مغازه ها آب زمزم فروخته می شود. ببینید برکه آب مکه را که یک جایی که آب جاری نیست، آبش در تمام کشورها هست، شاید تمام مسلمان ها نوشیدگی هستند. و قربانی که در مکه می شود تان ها بر زیادتی آن را غیر مکه و مدینه باز به دیگر شهرهای افریقای و دیگر جایهای کمبغل فرستانیده می شود که از برکه گوشتی مکه و مدینه هست. خلاصه حضرت عبدالله ابن عمر از این اجازتی پیامبر صلی الله علیه و سلم شاید بیخبر بودند. یعنی در آن زمانه عالم شدن هر چیزی که از پیامبر صلی الله علیه و سلم شنیدند همان علم بود. اما در زمان ما هم علم ها در کتاب ها جمع شدگی است. یک شخصی که به مردم برآمده فتوا میدهد، اول همه آن روایت ها را میخواند، بعد برآمده باید فتوا دهد. اما در زمان آنها معذور بودند. بعضی حدیث ها را پیامبر صلی الله علیه و سلم در دیگر جا گفتند. کسانی که حاضر بود از آن علم با خبر شد، کسانی که غایب بود از آن علم بی بهره ماند. بنابراین علما میگن که عبدالله ابن عمر نمیدانست که پیامبر صلی الله علیه و سلم بازگشته اجازت دادند. اصلا از گوشت قربانی خوردن، ذخیره کردن، چقدری که میخواهید اجازت بود. هدیه دادن، صدقه دادن. 1 سال منع کردن. گفتن که فقط 3 روز ذخیره کنید برای 3 روز رسنده، از آن زیادتی ذخیره نکنید و برآورده صدقه کنید گفته بودن. بعد سال آینده با اجازت دادن. گفتن که سال گذشته من برای آن منع کردم که برای یک طایفه از مسلمان ها قحطی آمده بود. من شما رو امر کردم که با آنها صدقه کنید و حالا باشد به اصل خودش برمیگردد. یعنی انسان از قربانی خود میتواند ذخیره کند، میتواند پخته خورد، میتواند به هدیه دهد، صدقه دهد. امر در این باره وسیع است.